بهت بدی کردم. اومدم ازت عذرخواهی کنم آیسا. برای آخرین بار ببخش. بدون تو نمیتونم زندگی کنم. خب پس بمیر. نمیخواد هی بیای پیش من و معذرت خواهی کنی. قبول دارم خیلی بهت ظلم کردم، ولی تا امروز فقط و فقط عاشق تو بودم. مبارک باشه. من شاه شدم و تو ملکه شدی. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. قشنگ به تو رفته. آره معلومه. حالا ببینید عمه چقدر برادرزادش رو لوس کنه. اصلا بغل هیچ کس نمیدمش. بهتر لیلا میتونه یه ذره استراحت کنه. برو داروهاشو بیار، گذاشتم تو ماشین. نه مراقب لیلا باش، من خودم میرم. بیارش بالا.
به چیزایی که میخواستی دیگه رسیدی. کل اموال به نام منه. مبارک باشه. من شاه شدم و تو ملکه شدی. چرا گریه میکنی؟ همینو میخواستی دیگه. ها؟ این خونه، این پول، باید بشکم بزنی. چرا گریه میکنی؟ همه این خونه رو به بهای جون خواهرت به دست آوردی. حالا تو این قبرستون شیک دنبال خوشبختی باش. حتما موفق میشی. شمارش هم عوض کرده. چطوری راضیش کنم؟ تو آدرس دفتر و خونش رو حتما داری نه؟ منو با خودت ببر. رضا، منو با خودت ببر. من به دوتاشون التماس میکنم و عذرخواهی میکنم. منو با خودت ببر. هزار بار منتشو کشیدم، ولی آخه چطوری بهت بفهمونم مامان که دیگه داداش نمیخواد هیچ ارتباطی با همون داشته باشه. چی شده آیسان؟ چرا هر روز میای اینجا با آیسان اذیت میکنی؟ تنهامون بذار باهاش حرف بزنم. اون نمیخواد باهات حرف بزنه. شروین لطفاً از اینجا برو. حامد خواهش میکنم.
فقط یه بار بذار تنها با آیسان حرف بزنم. چرا نمیفهمی چی میگم؟ داداش، اجازه بده ببینم چی میخواد بگه. ولی آیسان، چی میخوای بگی؟ بهت بدی کردم. اومدم ازت عذرخواهی کنم آیسان. برای آخرین بار ببخش. بدون تو نمیتونم زندگی کنم. خب پس بمیر. نمیخواد هی بیای پیش من و معذرت خواهی کنی. این آخرین حرفته. آره. باشه. اگه از مردن من خوشحال میشی انجامش میدم. تازه مرگ از همچین زندگی بهتره. با تهمتایی که بهت زدم فقط اشتباه نکردم، گناهم کردم. باید به سزام برسم. ازت عذرخواهی میکنم ولی تو هیچ جوره نمیبخشی. فقط یه درخواست کوچیک دارم. بعد از مرگم منو ببخش. قبول دارم خیلی بهت ظلم کردم. ولی تا امروز فقط و فقط عاشق تو بودم. نمیتونم تنهایی زندگی کنم. زندگی که تو توش نباشی هیچ فایده ای نداره. من رفتم آیسان. یه جای خیلی دور از زندگیت. دیگه هم بر نمی کردم. دوست دارم. فکر کرده کی هستی؟
دلت خواست منو آوردی تو زندگیت. هر وقت دلت خواست بیرونم کردی و هر وقت دلت خواست دوباره مجبورم میکنی برگردم. نمیتونی تصمیم خودتو بهم تحمیل کنی شروین. برای همیشه میخوای بذاریم و بری؟ خب چرا یه دفعه نمیری؟ لطفاً اینقدر جلوم نیا و منو ضعیف و پس نشون نده شروین. عشقت خیلی برام گرون تموم شده. دیگه برای همیشه این عشق و عاشقی رو از سرت بنداز بره شروین. این چه عشقی بود که با یه ذره شک از بین رفت؟ تو رو روی چشمام میذاشتم ولی تو من از چشم خودم هم انداختی. من واقعا چیزی ندارم که بخوام بهت بدم. حتی یه عذرخواهی. الانم از زندگیم برو، دیگه هیچ وقت نمیخوام ببینمت. اگه دوستم نداری پس چرا؟ چرا تا فهمیدی میخوام بمیرم رنگ از رخت پرید؟ برای آخرین بار فرصت بده. تا عمر دارم رو سرم میذارم. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है. इश्क में वफा का पैमाना इश्क है. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. इश्क है ये इश्क है, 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 इश्क है ये इश्क है.
بیاین غذا بخورین. گشنگی، تشنگی، همش برام مرده. یه بار، فقط یه بار به شروین بگو که بیاد ببینمش پسرم. شمارش هم عوض کرده. چطوری راضیش کنم؟ تو آدرس دفتر و خونش رو حتما داری نه؟ منو با خودت ببر. رضا، منو با خودت ببر. من به دوتاشون التماس میکنم و عذرخواهی میکنم. منو با خودت ببر. 1000 بار منتشو کشیدم، ولی آخه چطوری بهت بفهمونم مامان که دیگه داداش نمیخواد هیچ ارتباطی با همون داشته باشه. من همه سعیمو میکنم مامان. شما فقط بیا از اینجا بریم بیرون. پیش شروینم میبرمت، باشه؟ تا کی میخوای اینجا بشینی؟ تا وقتی که شروینم بیاد. باشه، بیا با هم بریم یه هوایی بخوریم. بیا بریم بیرون. بهش میگم. چی شد خاله جان؟ صدای پای شروینم رو میشنوم. شروین یه وقتی این دور برا نیست. پسرم شروین اینجاست. مامان این توهمته، اون اینجا نیست. اون همینجاست. اون اینجا نیست مامان. من میبرمت پیشش. فعلا بیبریم. شروین تو کجا رفته بودی آخه؟ چقدر منتظرت بودم. کجا رفته بودی شروین؟ مادرتو تنها گذاشتی، کجا رفتی؟ منو ببخش پسرم، منو ببخش. آیسان تو منو ببخش. اگه تو منو ببخشی شروینم منو میبخشه. منو ببخش. این حرفا چیه دیگه؟ در شأن مادران نیست از پسرشون عذرخواهی کنن. پدر و مادرها فقط باید درک کنن بچهشون چی ازشون میخواد. خیلی چیزا رو از دست دادم. این درک نکردنم خیلی چیزا رو ازم گرفت. این
این نوتونه. اسمش چه اسمی گذاشتی؟ چیه؟ ما خواستیم که مادر بزرگش براش اسم بذاره. दिल को लगा के लुट जाना इश्क है दिल को लगा के लुट जाना इश्क है इश्क में वफा का पैमाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है दिल को लगा के लुट जाना इश्क है दिल को लगा के लुट जाना इश्क है इश्क में वफा का पैमाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. जो दीवाना इश्क है